سلام، خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. ممنون که روی این ویدیو کلیک کردید. خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنید. سلام، من دختری از جنوبم، از خوزستان. این داستان برمیگرده به چند سال پیش. من پیش دانشگاهی بودم، یعنی سالی که برای کنکور میخوندم. اون سال من تمام تلاشمو کردم که یه رشته خوب توی شهر خوب قبول بشم. خیلی درس میخوندم، شب و روزم شده بود درس. روز کنکور از راه رسید و من کنکور رو دادم. بعد کنکور خیلی خوشحال بودم چون امتحان رو عالی دادم. یعنی یه جورایی حس میکردم به چیزی که میخوام میرسم. اون سال یه رتبه خیلی خوب آوردم و توی یکی از دانشگاه‌های تهران قبول شدم. از یه طرف خیلی خوشحال بودم که به آرزوم رسیده بودم و یه رشته خوب قبول شدم. و از یه طرف دیگه هم ناراحت بودم که باید خانواده رو رها می‌کردم و می‌رفتم یه شهر دور. خلاصه روز رفتن به تهران فرا رسید و من بارم و بستم و از خانواده خداحافظی کردم. با داداشم و بابام رفتیم سمت تهران. کارهای ثبت نام و خوابگاه و غیره رو تموم کردیم. بابام و داداشم برگشتن خوزستان. 2 هفته خیلی سخت رو داشتم می‌گذروندم. اومده بودم یه محیط جدید، آدمای جدید، دلتنگی خانواده و باعث شده بود روزای سختی رو داشته باشم. ولی خب کم کم عادت کردم به فضا و وقتی به خودم اومدم دیدم 1 ماه از دانشگاه گذشته. توی کلاسمون فضای خیلی خوبی بود. تقریبا همه با هم راحت بودیم. راستش من از لحاظ قیافه اون زیبایی رو که همه میگن نداشتم. توی کلاسمون یه پسر بود که اهل اصفهان بود. هر موقعی که کلاس داشتیم همش حواسش پیش من بود و منم از این کارش خیلی خجالت میکشیدم و هیچی نمیگفتم. تا اینکه یه روز که کلاس تموم شد داشتم برمیگشتم خوابگاه که یکی گفت خانم محمدی. برگشتم دیدم همون پسره هستش. یه لحظه تمام بدنم یخ شد. اومد جلو گفت خسته نباشید. منم گفتم ممنون. کاری داشتین صدام زدین؟ گفت حتما داشتم که صدا زدم. گفتم خب بفرمایید. گفت اینجا نمیشه. اگه میشه پیاده بریم تو راه بهتون میگم. منم قبول کردم و باهاش رفتم. اولش یکم از درس و غیره حرف زد. بعدش گفت راستش من نیومدم که بگم درس چطوره. یه مدت میشه که بهتون علاقه‌مند شدم و خواستم بهتون بگم. اما هر بار که میخواستم بگم نمیتونستم و برام سخت بود. و امروز با هر سختی بود بهتون گفتم. من خیلی بهتون علاقه دارم و ازتون میخوام اگر که شما هم منو میپسندید و بهم علاقه دارید بیشتر آشنا شیم. منم فقط هنگ حرفاش بودم که یهو گفت من نمیخوام الان جوابمو بدین. برین خوب فکر کنید هر وقت به نتیجه رسیدید بهم بگین. خداحافظی کرد. انقدر هنگ بودم که نفهمیدم کی رفت. برگشتم خوابگاه. همش تو فکر بودم. تا حالا پسری بهم ابراز علاقه نکرده بود و بهم پیشنهاد آشنایی نداده بود. نمیدونستم چی کار کنم. با یکی از همخوابگاهیام خیلی صمیمی بودم. ماجرا رو براش تعریف کردم. اون گفت مریم اگه میدونی پسر خوبیه خب چه اشکالی داره باهاش بیشتر آشنا شو. اصلا دانشگاه تو ایران یعنی عشق و عاشقی. شب اصلا خوابم نبرد. همش تو فکر بودم که چطور پسری هستش. هرچی فکر میکردم تو این مدت تو دانشگاه بدی ازش ندیده بودم. صبح شد و کلاس داشتم. رفتم سر کلاس. هنوز نیومده بود. حرفای دیروزش همش رو مغزم بود و بدجور ذهنمو مشغول کرده بود. یهو محسن اومد سر کلاس. تا چشمم بهش افتاد تمام بدنم میلرزید. کلی استرس داشتم. محسن حالمو فهمیده بود. برای همین سریع رفت آخر کلاس نشست و کلاسم که تموم شد قبل از همه کلاس رو ترک کرد. برگشتم خوابگاه و دوباره همون فکرها اومدن سراغم. خلاصه بعد کلی فکر کردن تصمیم گرفتم پیشنهادش رو قبول کنم. اما نمیخواستم خودم برم بهش بگم. میخواستم خودش بیاد. خلاصه چند روز گذشت و محسن بهم گفت خانم محمدی چی شد دربارش فکر کردید؟ منم گفتم آره فکر کردم. گفت پس جوابش چیه؟ امیدوارم بله باشه. منم گفتم همونی هست که شما میخواین. گفت یعنی قبول کردید؟ منم گفتم آره. گفت خیلی ممنون و شمارش رو داد بهم. منم فوراً ازش جدا شدم و برگشتم خوابگاه. کلی خجالت میکشیدم ولی خب از یه طرفم خوشحال بودم که دیگه از اون فکرها خلاص شده بودم. شب به شماره‌ای که داده بود اسمس دادم و خودم رو معرفی کردم. بعدش بعد از سلام و احوال پرسی کردن شروع کرد به تعریف و تمجید کردن. با تعریفاش من احساس شرم کردم. خلاصه 1 سال از رابطه من و محسن گذشت.
خیلی به هم علاقه‌مند شده بودیم، همدیگر رو خیلی دوست داشتیم. خلاصه ترم آخر دانشگاه از راه رسید. قبلش با محسن درباره ازدواج حرف زده بودیم و برنامه‌ریزی کرده بودیم. من تو این مدت با خواهر محسنم تلفنی آشنا شده بودم و اونم از رابطه ما و علاقه ما خبر داشت. ترم آخر که تموم شد یه روز کامل با محسن تو تهران گشتیم. چون دیگه میرفتم خوزستان، دیدن دوباره محسن یکم سخت میشد و محسن قول داد تا 2 ماه دیگه بیاد خواستگاری. خلاصه اون رفت اصفهان، منم رفتم خوزستان. تو راه کلی با هم اسمس بازی کردیم و بعد رسیدنم به خوزستان نزدیک 2 هفته با محسن تلفنی رابطه داشتیم. خیلی دلم براش تنگ شده بود، برای قیافش و غیره. میگفتم کاش دانشگاه تموم نمیشد. یه روز تا عصر صبر کردم، نه از زنگ نه از اسمس خبری نبود. نگران بودم، به محسن زنگ زدم اما گوشیش خاموش بود. نگرانیم چند برابر شده بود. کلی بی‌طاقت و نگران بودم. هرچی زنگ می‌زدم خاموش بود. به خواهرشم زنگ می‌زدم جواب نمیداد. 2-3 روز گذشت اما باز گوشیش خاموش بود. دیگه کارم به گریه‌های پنهونی کشیده شده بود. میرفتم تو اتاق و تا میتونستم گریه می‌کردم. با خودم گفتم تو که منو تنها گذاشتی، حداقل چرا خداحافظی نکردی؟ بعد جور به هم ریخته بودم. دیگه انقدر زنگ زدم و خاموش بود ناامید شده بودم. تو اتاقم بودم، یهو گوشیم زنگ خورد. کلی خوشحال بودم که محسنه. گوشی رو نگاه کردم دیدم خواهرشه. فوراً جواب دادم. خواهرش سلام کرد. بعدش فوراً گفتم محسن چرا گوشیش خاموشه؟ چی شده؟ صدای خواهرش خیلی گرفته بود. یهو زد زیر گریه. گفتم تو رو خدا بگید چی شده؟ گفت محسن دیگه نیست. پر کشید و رفت. گفتم چی میگین؟ یعنی چی؟ واضح حرف بزنید ببینم چی شده. گفت محسن تصادف کرد و فوت کرد. دیگه نفهمیدم چی شد. یه جیغ بلند کشیدم و نفهمیدم کجا به هوش اومدم. تو بیمارستان بودم. خانوادم جمع شدن اطرافم که بدونن چی شده. میترسیدم بگم. آخه داداشم خیلی با تعصب هستن. گفتم نمیدونم، فقط همینو میگفتم، ولی خواهر بزرگم یه طور دیگه نگام میکرد. برگشتم خونه. تا 2-3 روز اصلا نمیدونستم اطرافم چی میگذره. دوستای عزیز، اگر تا الان از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده. بعد خواهر بزرگم اومد تو اتاق و گفت چی شده؟ منم گفتم نمیدونم. گفت نمیخواد به من دروغ بگی. اون روز که بیهوش شدی خودم قبل از همه اومدم رو سر تو، گوشیت زنگ خورد و یه خانم جواب داد. تقریبا میدونم ماجرا رو ولی کامل نه. حالا برای اینکه آرومتر بشی بگو ببینم چی شده. منم اختیارم دست خودم نبود. زدم زیر گریه و هر چی بود و نبود و کامل براش گفتم. دیدم خواهرم هم زده زیر گریه. گفتم دیدی آب چی به حالم اومده؟ دیدی چطور بدبخت شدم؟ خواهرم اشکاشو پاک کرد و گفت آروم باش. تو اون مدتی که تنها بودم تنها تکیه‌گاهم خواهرم بود و باعث شد بعد از یه مدت حالم خوب بشه و حالم که خوب شد به خواهر محسن زنگ زدم و گفتم بهم بگین چطور شد محسن فوت کرد. اونم گفت صبح همون روز که تو زنگ زدی و خاموش بود ماشین پدرم رو برد و گفت میرم تو شهر یه گشت بزنم. 2 جوون با یه ماشین دیگه انقدر با سرعت اومده بودن که ماشین از کنترلشون خارج میشه و اومده بودن سمت محسن و زده بودن به ماشین محسن. محسنم جون سالم به در نبرده بود. بعد یکم حرف زدن ازش خداحافظی کردم و برگشتم خونه خواهرم. گفت برات پیش یه روانشناس وقت گرفتم، عصر با هم میریم. منم گفتم مگه من دیوونه‌ام؟ من هیچ جا نمیام. اومد خلاصه یکم حرف زد و قبول کردم. رفتیم پیش روانشناس. بعد چند جلسه رفتن تصمیم گرفتم این قصه ها رو کنار بذارم و محسن رو به یه خاطره تو ذهنم تبدیل کنم. بعد 1 سال سخت تونستم این کارو بکنم. 3 سال از اون ماجرا گذشت که یه آقا پسر اومد خواستگاریم. اولش قبول نکردم که خواهرم گفت بچه نشو، نمیشه که تا آخر عمر همینجوری بمونه. منم رفتم با اون پسر حرف زدم و تمام ماجرا رو بهش گفتم و گفتم که محسن تمام زندگی منه. به یکی دیگه علاقه دارم و شما هم اگه منو میخواین باید با اینا کنار بیای. اونم چیزی نگفت و قبول کرد. خلاصه ازدواج کردیم. محمد واقعا پسر خیلی خوبی بود. کم کم کاری کرد که جای محسن رو بگیره و 2 سال بعدش منو برد اصفهان سر مزار محسن. الانم میگم مدیون کاراشم و تا بتونم زندگی خوبی رو براش میسازم. دوستای عزیز، اگر از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما نه تنها به من انگیزه میده تا ویدیوهای بهتری براتون بسازم،
بلکه به یوتیوب هم نشون میده که این محتوا ارزش دیدن داره و باعث میشه ویدیوهای من به افراد بیشتری پیشنهاد بشه. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده.